بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. سگان کاتگوری کلیپبورد کاتگوری است که بسیار چیزایش میفهمین که بازم میره یک کار میکنیم. اول خواهی که مثلا یک عکس باز میکنیم برای یک عکس کار میکنیم خوبتر تو فهمیده میشه که ما مثلا ما یک عکس باز کردیم. سگان در اینجا اگر ما شما خواسته باشیم کدام وقت از خود این عکس یک قطعهش یک قسمتش کپی بگیریم، اول اینجا مهمترین کار چی است؟ سلکشن است. در غیر از اون میبینیم که کاتم غیر فعال است، کپی هم غیر فعال است. در پروگرام‌های گذشته ما بود تا که انتخاب نمیکردیم اینا غیر فعال است. مثلا ما شما انتخاب میکنیم، اول انتخاب میکنیم، بعد از او اگر ما برای میگیم کپی، بعدا برش میگیم پیست، معلوم دار که از نمو بر ما یک کپیش ایجاد میکنه. شارتکت کنترل C برای کپی و کنترل V هم برای پیست است اگه بخوایم با کیبورد ما کار کنیم. اما طریقی آسان ترش ما شما خوانده بودیم روز گذشته قبلا که کنترل میگرفتیم و چی میکردیم که ماوس موو میکنیم و کپی شده میره برای ما شما. در حالی که اگه ما شما می کار نمیکردیم برش میگفتیم نه ما اصلش هم میخوایم موو کنیم، باز برش میگفتیم کات یا کنترل X بعدن پیست، یعنی مطلب که خود آبجکت کامل خود آبجکت موو میشه. مثل از اینی واسه اگه انتخابش کردم مووش میکنم، این مثل کات رو موو میشه اصلا، یعنی آبجکت اصلی رو موو میکنه. و اگه ما شما خواسته باشیم اینطور میتونستیم کار بکنیم که مثلا برنامه پینت کامل دو دانه داشته باشیم یا بخیر یک برنامه دیگر داشته باشیم تا پینت هم نه، ما میگیم مثلا اینجا بر ما از اینجا یک عکس را به اینجا انتقال کن، بعد شما عکس انتخاب میکنین، بعد از برش یا کپی میگین یا کات میگین. اگر اصلش میخواستین کات، اگر کپیش میخواستین کپی. در صفحه دیگر رفته بعدا یا برش کنترل وی را فشار میدین یا برش میگین پیست، در نهایت امر براتون پیست میکنه. اما طریقی که کنترل موو است گفتیم طریقی آسان تر از پروگرام دیزاینینگ برای کپی کردن. خب بعد از کات کپی و پیست کنترل X و کنترل C و کنترل V هم که شارتکتاش بود، ما شما اینجا چیزی داریم به نام پیست فرام. پیست فرام در اینجا یک دکمه جدید هست که ما در دو برنامه گذشته نداشتیم. پیست فرام در ظاهر مثل اوپن کار میکنه. مثلا میای یک عکس انتخاب میکنی، اوپن میگم عکس برات اینجا ایمپورت میکنه، یا میری مثلا میگه یک عکس دیگه کار دارم، میگه یک عکس دیگه انتخاب میکنی، هم عکس برات اینجا ایمپورت میکنه. در اینجا باز بعضی پرسان میکنه خب پس فرق از با اوپن چی شد؟ چرا من از اوپن خیلی کار نکنم؟ با اوپن یکم فرق داره، یعنی کامل مثل اوپن کار نمیکنه، یک چیزی ویژگیایی داره که اوپن باز نداره. مثلا چی فرق داره با اوپن؟ اولین فرقش خویی است که ما طریق اوپن از یک عکس بیشتر نمیتونیم باز کنیم. طور مثال اگه ما برش بگیم که من این عکس کار دارم، همزمان به یک عکس دیگر هم میخوایم باز بکنیم، مثلا در اینجا یک جای دیگه یک عکس دیگر رو باز بکنم، زمانی که دوباره برم اوپن این کار نمیشه، عکس اول از بین میره کامل در جای از یک عکس که، یعنی همزمان دو عکس نمیتونیم باز کنیم با اوپن اگه کار انجام بدیم. در حالی که من این کار از طریق پیست فرام انجام میدادم، مثلا برش میگفتم که بر ما یک صفحه اول، مثلا برش میگفتم بر ما این عکس اول بیار، در روی از یک عکس دیگر رو ما میخوایم، باز چی میکنم دوباره اونجا مثلا پیست فرام یک بار عکس باز کردیم، ولی عکس دیگر رو انتخاب میکنم. حالا اگر هر دوی دو دانه عکس است، همین رقم 3 4 و 5 میتونیم انجام بدیم، یعنی بیشتر از یک عکس هم شما همزمان میتونیم ایمپورت بکنیم در صفحه، در حالی که با اوپن کار نمیتونیم انجام بدیم. ویژگی دوم پیست فرام چی است که معمولا عکس برای تغییرات، یعنی عکسی که باز میکنه معمولا کپی عکس میره، اوریجینال عکس باز نمیکنه، از این خاطر تغییراتی هم که ما بیاریم بالای اصل عکس نمیه. مثلا ما شما اینجا عکس با نام 33 دارم، یا یک عکس از اینجا بگیریم، مثلا این عکس من کپی میکنم، کپی دسکتاپ ایره پیست میکنم. حالا اگه من این عکس میخوایم باز کنم، از طریق اوپن اگه میره باز کنم، اوپن برم یا از طریق پیست فرام اول کار کنیم میشه. میریم پیست فرام میگم در دسکتاپ ما یک عکس پیست کردیم، اون رو برام ما بیار. حالا اگه ما دیگه عکس تغییرات میخوایم بیارم، یک چیزی نوشته میکنیم یا یک تغییرات میخوایم بیاریم، یک رسم داریش میکشین، مقصد یک کار میکنیم. خب مثلا این تگ آبجکت ما شما اونجا رسم کشیدیم، زمانی که میره سیو میکنه مثلا من حیث فایل جداگانه ثبت میشه، چون ما شما گفتیم که تغییرات بالای اصل فایل نمیاره. اصل فایل، حالا ما شما بریم اصل فایل سعی کنیم، در اینجا در دسکتاپ مثلا دو فایل است، اصلا دو دانه فایل شده و فایل اصلی که ما شما باز کنیم اصلا هیچ گپ هم نیست، چون که فایل اصلی رو باز نکرده بود، فایل کپی رو باز کرده بود، تغییراتی که آوردیم برای کپی آمده.
پیست فرام همیشه کپی فایل باز میکنه. یعنی هم یک ویژگیش هست، همیشه یک تغییرات میارین، یگان رسمی میکنین، یگان ادیتینگ میکنین، بعد میبینید که اصل فایلتون در جایش است. که اشتباه متوجه شین که نه والله این تغییرات نمیخوایم، اصل عکستون خراب نمیشه، چون اصل عکستون اوریجینال اونجا باقی است. اوپن بازی کار نمیکنه. اوپن معمولا خود عکس باز میکنه، که باز اونجا که اشتباه هر کاری کردین دیگه اون تغییرات بالای خود اکسپت میشه. در مثال ما میگیم به من این عکس باز کن و من همون تغییراتی که پیشتر در اونجا ثبت کردم، اون تغییرات من مثلا عین شکلش اینجا میخوایم، میگیم بر ما یک آبجکت اینجا رسم میکنم، اما توی اشتباه سیو میکنیم، بعدا متوجه میشیم که خب میر نمیخواستم، اما در اینجا دیگه وقت تغییرات ثبت شد، در خود اوریجینال عکس ثبت شد، چون که اوپن همیشه اوریجینال عکس براتون باز میکنه، اصل عکس. باز با این بردن دیگه شغل دیگه پس ناممکن میشه، اون اصل عکستون خراب میشه باز دیگه. اما که کاپیش باز شده باشه مثلا ادیت میشه، پس دیلیت میکنیم، پس هیچ مشکلی در اوریجینال عکس ایجاد نمیشه. پس این فرق اصلی بین چی است؟ پیست فرام و اوپن هست. از خاطر معمولا ما برای باز کردن عکس ها پینت چی استفاده میکنیم؟ از این زیادتر استفاده میکنیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.